امشب در 24 اولین بیانیه بشار اسد رئیس جمهوری پیشین سوریه بعد از خروج از این کشور. اسد مخالفان مسلح حاکم بر سوریه را تروریست خونده و گفته او با کمک روسیه از دمشق خارج شده. دمشق عرصه نوظهور دیدارهای دیپلماتیک. بعد از ترکیه، اتحادیه اروپا و کشورهای عرب، حالا وزیر خارجه آمریکا هم تایید کرده واشنگتن با تحریر شام و گروه‌های شریک در قدرت در تماس مستقیم. یک پرستویی که در قفس نمیتونست آواز بخونه، اون شب من دیدم که این پرستو از قفس پرید و آواز خوند. و بازتاب گسترده کنسرت پرستو احمدی. گوگوش به برنامه 24 گفته از شکسته شدن این تابو خوشحاله و دیگه این پرستو از قفس پریده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا تایید کرده واشنگتن با هیئت تحریر شام و دیگر گروه‌های حاکم بر سوریه در تماس مستقیمه. بلینکن اما توضیح نداد که این تماس چگونه برقرار شده. وزیر خارجه آمریکا در اردن با مقامات ترکیه، اتحادیه اروپا و بعضی کشورهای عرب درباره سوریه گفتگو کرده. این کشورها حمایت کاملشون را از مردم سوریه در این لحظه حساس تاریخی برای ساختن آینده امیدوار کننده، امن و صلح‌آمیز اعلام کرده و خواستار تشکیل حکومت فراگیر و غیر فرقه‌ای در سوریه شدند. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا چطور است؟ چون هنوز تا جایی که میدونم تحریر شام در فهرست گروه‌های تروریستی است و رئیس اون همچنان برای سرش جایزه تعیین کرده. چطور که آمریکایی‌ها میگن در تماس مستقیمن؟ همینطوره، همچنان اینها جزء گروه‌های تروریستی محسوب میشن. البته این یک اهرم فشاره برای ایالات متحده که بخوان برای خارج کردن این گروه از اون فهرست نهادهای تروریستی خب یک صحبت‌های بکنن، چیزهایی به دست بیارند. اما نکته اینه که الان آقای بلینکن داره میگه که ما با اینها در تماس مستقیم هستیم. مشخصا یک بهانه خیلی مناسبی هم دارند. آقای آستین تایس از روزنامه‌نگاران آمریکایی است که مدت‌های مدیدی در سوریه ناپدید شده و خب در ظاهر امر به شکل رسمی، به شکل فرمال ایالات متحده میگه که راجع به سرنوشت آقای تایس هست که با هیات تحریر الشام در تماس هستن. این رو آقای بلینکن گفته. ولی از چند روز قبل ما میدونستیم که در تماس مستقیم با هیات تحریر الشام هستن. در همین برنامه که با هم صحبت میکردیم من گفتم که در یکی از کنفرانس‌های خبری مت میلر به این مسئله اشاره کرد که در تماس مستقیم هستیم و هر آنچه که تامین کننده امنیت ملی ایالات متحده باشه ما انجام میدیم، از جمله که بخوایم با یک گروهی نظیر هیات تحریر الشام که گروه تروریستی میدانیم بریم بشینیم صحبت بکنیم. اینها را از ایالات متحده ما الان میدونیم. ارتباط‌هایی که از همون ابتدای پیشروی HTS در خاک سوریه اینها برقرار کرده بودند که الان در پای آخر، در مرحله آخر وزیر خارجه ایالات متحده داره قبولش میکنه. اما آیا کافی هست یا نه؟ اینجا در رسانه‌های ایالات متحده دارن راجبش صحبت میکنن، مخصوصا اگر نگاه بکنیم ببینیم کشورهای دیگر چه دارن میکنن با این گروه، با دولتی که تازه در سوریه سر کار خواهد آمد چه شکل، چه جنس تعاملی دارن برقرار میکنن. روز یکشنبه روز گذشته نماینده ویژه سازمان ملل متحد در امور سوریه رفته وارد سوریه شده با الجولانی که الان رسانه ها دارند از او با نام الشرع یاد میکنن. یعنی اون نمدوگق، اون اسم مستعارش داره فراموش میشه، داره با هویت اصلی خودش در رسانه ها ازش صحبت میشه. رفتن با اون صحبت کردند. خانم کایا کالاس که رئیس تازه سیاست خارجه اتحادیه اروپا است گفته که دیپلمات هایی رو گسیل کردند به سوریه که با این گروه تازه صحبت بکنه. آقای باغو وزیر خارجه فرانسه گفته که 4 تا دیپلمات رو فرستادن. سفیر ایتالیا در سوریه هرگز سوریه رو ترک نکرده. هفته گذشته در جلسه‌ای که اونجا بوده نشسته با الجولانی و دیگران صحبت کرده. کشورهای اروپایی به دنبال این هستند که روابط فرد به فرد
خودشون رو برقرار بکنن. قطر و ترکیه سفارت‌هاشون رو دارن باز میکنند، اما ایالات متحده داره اردن و ترکیه رو واسطه میکنه که از طریق این واسطه ها بخواد با این گروه صحبت بکنه. رسانه ها دارن میگن این کافی نیست. رسانه‌های آمریکایی دارن میگن که ما داریم فرصت سازی میکنیم، یک فضای تازه باز شده. این حیات تحریر الشام تا اینجا نشون داده که میخواد یک دولت اینکلوسیو، یک دولتی که همه درش نقش و سهم دارند ایجاد بکنه و عملکردش تا به امروز عملکردی بوده که شوقی رو بخواد در ایالات متحده ایجاد بکنه که بخوان باهاشون رابطه مستقیم داشته باشن. رابطه مستقیم بلینکن میگه وجود داره، میگه راجع به آقای تایس هست. این که در پشت پرده چقدر حرفای دیگری جز این گروگان ها و اینها گفته میشه، باز این برای ما روشن نیست. در شکل رسمیش در همین حد میدونیم. روزنامه واشنگتن پست مقاله ای رو امروز منتشر کرده بود، در واقع یک نظر شخصی بود که این فرد آقای روگن که این مقاله رو نوشته با یک فردی به نام الدلاتی که از اعضای ارشد حیات و تحریر الشام هست صحبت کرده. اون مقاله صحبت ها و نقل قول های مستقیم بسیار جالبی داره. اون آقای الدلاتی میگه که ایالات متحده باید ما رو خارج و فارغ از اون پیش قضاوت ها نگاه کنند. باید ببینند که ما در این 12 سال جامعه مدنی سوریه چقدر تلاش کرده که اینجا بایسته و باید اون پیش قضاوت ها و تصوراتی که راجع به سوریه داشتن رو بگذارن کنار و به ما به عنوان یک دولتی نگاه بکنند که آمدیم اینجا بخوایم سوریه رو به عنوان یک دولتی که قرار هست منافع ملی خودش رو تامین بکنه پایه‌گذاری بکنیم. در اون مقاله اشاره شده به صحبت یکی از اهالی کنگره که گفته است که هیچ آدم خوبی در سوریه نیست، یعنی آنهایی که رفتن آدم‌های خوبی نبودند، آنهایی که آمدند هم آدم‌های خوبی نخواهند بود. آقای ترامپ هم صحبت‌هایی کرده، همین امروز راجع به آینده ناروشن و نامشخص سوریه صحبت کرده. پس اگر قیاس بکنیم آنچه که ایالات متحده در قبال سوریه داره بهش فکر میکنه، در نظر داره، با آنچه که کشورهای اروپایی، برخی از کشورهای منطقه دارن نگاه میکنن، میبینیم آمریکا انگار یک دو قدم عقب‌تر هست به لحاظ دیپلماتیک. البته اینها در رویه ماجراست، به شکل رسمی و به شکل فرمال هست. شاید پشت پرده صحبت‌های جدی‌تری رو بلینکن کرده باشه، منتها باز از طریق واسطه ترکیه و اردن این صحبت‌های سیاسی رو احتمالاً ایالات متحده انجام داده باشه. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون در وزارت خارجه آمریکا. بشار اسد رئیس جمهوری پیشین سوریه در اولین بیانیه‌اش بعد از خروج از این کشور مخالفان مسلح حاکم بر سوریه را تروریست خونده و گفته با کمک روسیه از دمشق خارج شده. اسد در این بیانیه که در کانال ریاست جمهوری سوریه منتشر شده گفته تعلق عمیق او به سوریه و مردمش تحت هیچ شرایطی متزلزل نمیشه، تعلقی که سرشار از امید به آزادی و استقلال دوباره سوریه است. اسد گفته در هیچ برهه‌ای در تحولات اخیر سوریه به فکر فرار از کشور یا پناهندگی نبوده. ریبال اسد پسر عموی بشار اسد و از مخالفان او با ماست. اشاره بکنم که کمی مشکلات فنی داریم، امیدوارم که ترجمه ما بتونه کار بکنه. به خاطر این مشکلات فنی مجبورم سوالها رو به انگلیسی بپرسم. Thank you so much for joining us. Assad in his very first statement said that he wanted to stay in Syria but Russia evacuated him. Do you buy that? Hello, Fardar. Many thanks for having me. I actually think there's one part that is true, that Russia wanted him to get out, but I think it was not a last moment thing. I think since he was in Russia before those people, HTS, the Islamic extremist groups, attacked, Russia had already made a deal, and they told him that you have time, you go to Damascus, you pack, you don't make any statement, and you leave. You give orders to the army to withdraw from Aleppo, you give the army orders to withdraw from Hama, from Homs, and then you leave, you know. I think you know very well what that Russia has been trying for a long time now to bring Erdogan and Bashar to the same table, mainly before the Turkey's presidential elections, because they wanted Erdogan as an ally to win. انتخابات ریاست جمهوری در ترکیه برگزار بشه خارجش کنن. بلکه اینجا ترکیه براتون یک متحد محسوب میشه. As you know, for Bashar, those Islamic, Turkey backed the Islamic extremist groups and let them come into Syria. So he preferred to wait until after the elections for him to talk to the opposition. Of course, Russia took it very badly.
because they wanted to support Erdogan, who wanted to return. اول به من گفت صبر کنم، حالا صدای مهمون خوب دیگه نمیشنوم. صدای مهمون قطع و وصل. With the Syrian army against the Kurdish groups, so that they come back under the regime's control, and they go back to the Adana agreement, and at the same time tell the US need for them to be there anymore. They would be considered an occupying force, and they would all be happy that there's the project of a greater Kurdistan, which in the new Middle East would be over. Rival, I'm really sorry to interrupt. We have a problem with the live translation. I'm really sorry. I hope we can have you again on the show very soon. Thank you so much, Ribal Assad, کازین پسرعموی بشار اسد و از مخالفان او در خارج از سوریه با ما. عذرخواهی می‌کنم از شما هم. چند رسانه بین‌المللی از جمله رویترز از کشف ذخایر مواد مخدر کاپتاگون در کاخ‌های منسوب به ماهر اسد برادر بشار اسد رهبر مخلوع سوریه خبر دادن. مدارکی که میتونه دخالت حکومت اسد رو در ساخت و توزیع مواد مخدر نشون بده. به گفته رویترز انتقال و توزیع کاپتاگون از سال 2020 در سوریه و لبنان شروع شده و تا سال 2022 حدود 2.4 میلیارد دلار در سال درآمد داشته. همزمان خبرگزاری CNN هم خبر داده یک انبار بزرگ از مواد مخدر کاپتاگون در مقر یک لشکر نظامی در دمشق کشف شده که گمان میره زیر نظر ماهر اسد فعالیت میکرده. جمشید برتگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. در مورد این کشف انبارهای مواد مخدر صحبت خواهم کرد، ولی میخوام برگردم به سوالی که از پسرعموی آقای اسد میخواستم بپرسم. متاسفانه به دلایل فنی نتونستیم مصاحبه رو ادامه بدیم. اینکه اسد گفته که نمیخواسته سوریه رو ترک بکنه و روس‌ها او رو از اونجا خارج کردن، چقدر به نظرت حرف درستی است؟ با سلام به شما. من هم خیلی مایل بودم که صحبت‌های پسرعموی بشار اسد رو میشنیدیم و امیدوارم که بعداً مجددا باشون صحبت بکنید. به نظر نمیرسه که واقعیت داشته باشه. میدونید که قبل از اینکه در واقع فرار بکنه و پناهنده بشه به روسیه، بشار اسد به مسکو در همون آغاز عملیات هیئت تحریر شام سفر کرد، دیدار کرد با پوتین. حتی رسانه‌های جمهوری اسلامی در اون زمان تکذیب کردن این سفر رو، ولی خب عکس و فیلم اون سفر منتشر شد. بنابراین کاملا در جریان بوده، آگاه بوده چه اتفاقی داره میفته و این بیانیه در واقع میخواد به نوعی اون غرور شکسته شده و اون در واقع وجهه پایمال شده رو بازسازی بکنه بشار اسد. بنابراین این صحبت از این میکنه که قصد مقاومت و موندن و جنگیدن داشته، ولی روس‌ها رو خارج کردن، که این هم البته عذر بدتر از گناهه که به خوبی نشون میده که بشار اسد تا چند اندازه به عنوان یک در واقع فرد دست نشانده عمل میکرده و یک کشور خارجی در مورد سرنوشت سیاسی و زندگی او در واقع تصمیم گرفته و او و خانواده‌اش رو تصمیم گرفته از سوریه خارج بکنه، یعنی حتی اگر درست باشه و صحت داشته باشه. ولی من گمان میکنم که بیشتر در واقع برای حفظ وجهه خودش هست، برای اینکه از او به عنوان یک فرد ترسوی فراری امروز یاد میشه که مقاومت نکرده، حتی به نزدیکان خودش، به اعضای خانواده خودش، به برادر خودش هم حتی اطلاع نداده بود. میدونیم که در واقع ماهر همین کسی که در قاچاق کاپتاگون خیلی نقش داره، جداگونه با هلیکوپتر به عراق رفت و بعد از اونجا به روسیه رفت. خب اینها همه در واقع نشون میده که شخصیت متزلزل و ترسویی رو که با قساوت و بیرحمی بر مردم سوریه حکمرانی میکرده تا چه اندازه در واقع ناتوان و ترسو بوده. این بیانیه بیشتر به نظر من برای این هست که این تصویر رو تا حدی روتوش بکنه، ترمیم بکنه. الان همچنان نگرانی‌های گسترده‌ای وجود داره در مورد تحریر شام، اینکه چه حکومتی از اونها میشه انتظار داشت. تا این لحظه به نظر میرسه که همه کارتاشون رو کم و بیش درست بازی کردن، تا اندازه‌ای که حتی آمریکایی‌ها میگن با اونها در تماس مستقیمن. همینم سوال بزرگیه، چطور با یه گروهی که تروریستی میدونن در تماس مستقیمن. این همه
رفتار کم و بیش دیپلماتیک از کجا نشأت میگیره؟ چقدر فکر میکنی که نشانگر این هستش که یا رهبرش به یک بلوغ فکری رسیده یا بازیگران مهمتری مثل ترک‌ها از پشت دارن موضوع رو کنترل میکنن؟ به نظر میرسه که مجموعی از این عوامل هستن. به هر حال سوابق خانوادگی احمدالشهر در واقع خب حتی پیوستن اون رو به داعش و القاعده شاید سوال اصلی و ابتدایی اون بود که چگونه همچین فردی از یک خانواده سکولار تحصیل کرده، پدر اون مهندس نفت بوده، در عربستان سعودی خودش به دنیا اومده، در سوریه هم جزو مشاوران حکومتی بوده. به هر حال نسبت کمی بین اون خانواده و مثلا گروهی مثل داعش و القاعده وجود داره، ولی در دوران دانشجویی خودش ظاهراً راه رسیدن به قدرت در منطقه رو خیلی خوب تشخیص داده و الان هم می‌بینیم که به شیوه‌های مختلف در واقع داره تمام اون تصوراتی رو که از یک گروه بنیادگرای اسلامی مثل داعش و القاعده در ذهن ما هست، یا جمهوری اسلامی و طالبان، می‌بینیم که اینها رو انجام نمیده. یعنی یک مقدار زمینه‌های فردی خود اوست که البته باید باز هم منتظر بود، شاید در واقع میخواد فقط این انتقال قدرت با آرامش بیشتری صورت بگیره، ولی قطعا کشورهای دیگر هم مؤثر هستن از جمله ترکیه و قطر و قاعدتا اونها مشاوره میدن و احمدالشهر هم نشون داده که این مشاوره ها رو میپذیره و به اونها عمل میکنه و تا اینجا در واقع فقط باعث شگفتی نه فقط مردم سوریه بلکه کشورهای دیگر هم شدن و اونها واقعا نمیتونن تصمیم قطعی بگیرن. فکر میکنن ممکنه که این یک فرایند کوتاه مدت باشه، منتها به گونه‌ای که او داره عمل میکنه خیلی خیلی مسئله جدی‌تر هست، برای اینکه میدونید اینها بر اساس عقایدی که دارن، شما نوع لباس پوشیدن اینها رو وقتی میبینید خب که لباس‌های غربی میپوشند، یعنی در واقع تجدید نظرهای جدی در اون مبانی فکری خودشون کردن و براشون مهمتر این هست که قدرت رو در سوریه حفظ رو کنن. یعنی به عنوان یک گروه انقلابی و شورشی دیگه خودشون رو نمیبینن و این رو ولی آقای برزگر، ایران هم بعد از انقلاب اون یک سال اول حجاب آزاد بود، روزنامه‌ها کم و بیش آزاد بودن، فضای سیاسی باز بود، جریان‌های چپ، جریان‌های دیگر در ایران داشتن فعالیت می‌کردن. آرام آرام که خمینی قدرت رو به طور کامل تصاحب کرد، شرایط و وضعیت عوض شد. فکر نمی‌کنی همین اتفاق ممکنه در سوریه هم بیفته؟ الان که متزلزل هست قدرتشون، ممکنه اینقدر دارن مدارا میکنن؟ بله، حرف شما کاملا درسته. بعد از فروپاشی یک دیکتاتوری سرکوبگر خونخوار مثل بشار اسد طبیعتا یک خلایی به وجود میاد. نیروهای تحریر شام اون قدرت رو ندارن که بتونن در واقع اعمال حاکمیت بکنن در سراسر سوریه، چون به هر حال نیروهای دیگری هستن، کردها هستن، نیروهای دیگری در جنوب و در شمال و شرق سوریه هستن که اینها رو به راحتی نمیتونن در واقع الان اعمال قدرت بکنن. میبینیم که با وساطت آمریکا و ترکیه هم هست که مثلا اینها به نوعی با هم در منبج و حلب عقب نشینی کردن یا دیر و زور اونجا با هم به توافق‌هایی رسیدن. بنابراین یک خلأ قدرت طبیعتاً وجود داره. منتها ببینید، من بازم میگم نکته‌ای که مهم هست در مورد این نیروها مثل خود محمد البشیر یا خود احمدالشهر این هست که در واقع حتی به صورت فردی هم می‌بینیم که ظاهرشون رو تغییر دادن. بله، کاملا این احتمال وجود داره که اگر قدرت رو کامل به دست بگیرن یکی یکی این اقدامات رو شروع بکنن، ولی آنچه که تا الان هست و صحبت‌هایی که داره میکنه به طور مبنایی در واقع داره اون نوع حکومتی رو که در ذهن هست از یک گروهی مثل القاعده، داعش، گروه‌های بنیادگرا، این تصور رو داره فعلا داره از بین میبره. ولی همونطور که شما گفتید مخصوصا در منطقه ما متاسفانه این امکان وجود داره که با قدرت گرفتن در واقع برن به اون سمت و اون کارها رو بخوان انجام بدن و در واقع شریعت رو اجرا بکنن. فعلا نشانه ای از اون دیده نمیشه و باید امیدوار باشیم که این وضعیت ادامه پیدا بکنه. وقتی حرف مقامات جمهوری اسلامی رو در این روزها در رسانه‌های حکومتی آدم میشنوه، به نظر میرسه که یک آشفتگی و غافلگیری شامل اونها هم شده و واقعا خب یکی از مهمترین کریدورهای اونها برای رسوندن سلاح دست کم به حزب الله الان
بریده شده. چقدر واقعا تغییر معادلات ژئوپلیتیک برای تهران در این بازه زمانی کوتاه ممکن هست یا واقعا دیگه پذیرفتن که یک شکست اساسی خوردن؟ ببینید، پذیرفتن منتها کسی مثل خامنه‌ای میدونید آنچنان دچار توهم هست که این آمادگی رو نداره که در واقع پذیرش شکست رو به صورت علنی عنوان بکنه. در سخنرانیش هم این رو دیدیم. منتها وضعیت خب خیلی روشن و عیان هست و علیرغم تهدیدهایی که کرد که حتی در داخل کشور کسی دیگه حق نداره صحبت بکنه و رسانه‌های خارج از کشور رو هم تهدید کرد که نوع دیگری با آنها برخورد خواهد کرد، می‌بینیم که عملاً توان اجرایی این رو در خود ایران هم نداره و همچنان نیروهای وفادار به جمهوری اسلامی در این مورد دارن اظهار نظر می‌کنن و صحبت‌هایی رو می‌کنن که به گفته علی خامنه‌ای باعث خالی کردن دل مردم میشه. حالا این اصطلاحی رو میگه، یعنی در واقع باعث خالی شدن دل هواداران جمهوری اسلامی میشه. اونها به شدت ترسیده و هراسان هستن، هم نیروی انسانی از دست دادن، هم هزینه مالی زیادی رو از دست دادن. ضمن اینکه به نوعی سوریه رو هم به یک مرکزی برای درآمدزایی خودشون تبدیل کرده بودن با همکاری حزب الله. با همین در واقع تولید کاپتاگون، میدونید نزدیک به 80% کاپتاگون جهان در سوریه تولید میشد. علیرغم اینکه دولت بشار اسد میگفت با این امر داره مقابله میکنه، امروزه دیگه به روشنی داریم میبینیم که در حتی پایگاه‌های نظامی رو تبدیل کرده بودن به آزمایشگاه ساخت قرص‌های کاپتاگون و این رو از طریق حزب الله و نیروی قدس در منطقه در واقع توزیع می‌کردن، می‌فروختن و درآمدزایی می‌کردن. مجموعه اینها و بعد هم فراتر از اون، همونطور که اشاره کردید، راهی که در واقع باعث می‌شد جمهوری اسلامی حزب الله رو تسلیح بکنه، تأمین بکنه، اون بسته شده. بنابراین به شیوه‌های مختلف از هر زاویه که نگاه بکنیم در واقع یک ضربه فوق‌العاده محکم به جمهوری اسلامی وارد شده و این سردرگمی کاملا طبیعی هستش. ضمن اینکه از روند آینده سوریه هم حذف شده. شما ببینید در تمام رایزنی هایی که داره اتفاق میفته، تنها کشوری که غایب هست در منطقه ایران هست، ولی کشورهای دیگه حتی بحرین و اینها هم میان کنار قطر و ترکیه، عربستان سعودی، عراق میشینن در مورد آینده سوریه صحبت میکنن و ایران غایب هست. بنابراین به طور کامل سوریه از دست رفته و این خب دست بالایی رو مخصوصاً به اسرائیل میده در یک مواجهه احتمالی با جمهوری اسلامی. بنابراین ضربه‌ای که وارد شده هم از نظر حیثیتی، هم از نظر نظامی و هم اقتصادی فوق‌العاده سنگین و جدی بوده. ممنونم. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، کانادا. معاون هماهنگ کننده ارتش ایران در همایشی نسبت به سرعت پیشرفت فناوری‌های نظامی و هوشمند شدن سلاح‌ها در جهان ابراز نگرانی کرده. حبیب الله سیاری گفته نمیتونیم برآورد کنیم سال آینده دقیقاً چه اتفاقی میفته. او تاکید کرده که تجربیات گذشته برای جنگ‌های آینده کافی نیست و تجهیزات و روش‌های جنگی به سرعت در حال تغییرند. بحث جنگ چیزی نیست که فکر کنیم که وجود نداره از این به بعد و همه با مذاکره و سازش و کنار اومده رو با همدیگه مسائل حل فصل میکنن. اینطور نیست. جنگ همیشه وجود داشته، الان هم هست، آینده هم خواهد بود. اما سوال اینجاست، آیا ما میتوانیم بر مبنای تجربیات یا بر مبنای جنگ‌های گذشته جواب آینده رو بدهیم؟ نمیتوانیم. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. چه چیزی بیشتر از همه نگرانشون کرده آقای ندیمی؟ نگرانی که به نظر میرسه آقای فرمانده هماهنگ کننده ارتش داره در درجه اول جدا بودن جامعه از بدنه نظام هستش و این قشر خاکستری که اصطلاحاً ازش بهش اشاره کرده، اون قشری از جامعه از اون جوانانی هستش که از نظر ایشون تعلق فکری خاصی ندارن و این جنگ شناختی که به گفته آقای سیاری دشمن علیه ایران شروع کرده این گروه رو هدف قرار داده و باید حکومت اسلامی هم از روی این قشر خاکستری تاکید بکنه تا بتونه
جلوی به اصطلاح اون جنگ شناختی و بگه جنگ شناختی هم به هر حال اون هدف قرار دادن اون فرآیندهای شناختی افراد، گروه‌ها و جوامع هستش به روش مختلف، ایجاد تردید، ایجاد ترس و وحشت و استفاده از اطلاعات غلط. بحث خیلی مفصلی. ولی از طرف دیگه روی موضوع هوشمند کردن سلاح‌ها تاکید کرده، دیدن که از سلاح‌های هوشمند و به ویژه در نسل نوین با استفاده از هوش مصنوعی یک نسل جلوتر از سلاح‌های هوشمند پیشین هست. دشمنان نظام تونستن به اهداف غیر قابل تصور برای آقایون برسن. نمونهش همین پیدا کردن اهداف هست، استفاده از اطلاعات دقیق هست و عملیاتی کردن اطلاعات دقیق به طوری که بتونن افراد و مراکز حساس رو به خوبی تعیین بکنن، تشخیص بدن، زمان حرکتشون رو تشخیص بدن و بتونن اون تأثیر لازم رو در نقطه مورد نظر برسونن. این برای آقایون خیلی تأثیر زیادی داشته، عجیب بوده براشون، هرچند که موضوع هوشمند کردن اسلحه و تسلیحات یک بحث جدید نیست. خود آقایون هم سالها روش فکر کردن و کار کردن، سرمایه گذاری کردن و ما دیدیم در سالهای اخیر برای نمونه هوشمند کردن راکت‌های حزب الله یکی از اهداف اصلی نیروی قدس سپاه بوده تا بتونن اون کیت‌هایی رو که لازم هست روی موشک‌ها و راکت‌ها سوار بشه تا بتونن اهداف دقیقی رو مورد اصابت قرار بدن. ولی اینجا بحث جنگ شناختی، جنگ‌های سایبری یک مرحله جلوتر است. اون انقلابی هستش که در روش‌های جنگیدن به وجود اومده و حالا جنگ‌های ترکیبی و جنگ‌های شناختی میخوان سعی کنن که بتونن برسن از نظر اون پیس و اون روند و سرعت رو بتونن به جایی برسونن که بتونن تشخیص بدن و غافلگیر نشن. ولی آقای سیاری حالا صحبت از جنگ‌های شناختی میکنه که باید در این زمینه هم بتونن که مقابله بکنن با اون چیزی که هدف قرار داده افکار مردم. وضعیت هم در منطقه الان طوری که این نگرانی‌ها فقط در حد تئوری نیست، واقعا رویارویی بین ایران و اسرائیل به خصوص خیلی محتمله با شرایط فعلی، نه؟ بله کاملا محتمل هستش. این احتمال وجود داره که اسرائیل از این فرصت استفاده بکنه و به اهدافی در داخل ایران مجدد حمله بکنه. این احتمال این که ایران هم بخواد حملات بالاخره اون حمله قول داده که حمله موشکی به اسرائیل رو انجام بده تحت شرایطی بخواد انجام بده، ولی این سطح بالا رفتن تنش در منطقه به هر حال قابل پیش بینی هستش در یک شرایطی که شرایط انتقالی در دولت ایالات متحده هست. باید که از این فرصت کدوم طرف میخواد بیشتر استفاده کنه. ولی اون چیزی که ایران رو تحت تاثیر قرار داده، حکومت اسلامی رو تحت تاثیر قرار داده، عقب افتادن از روند سیر وقایع خاورمیانه هستش. به هر حال و اینجا صحبت از شناخت دشمن و شناخت خود کرده آقای سیاری که فکر می‌کنم همون جالب یادآوری بکنیم که سنسو، اون استراتژیست و فیلسوف قدیمی چینی، یه جمله معروفی داره که میگه که اگر خودتون رو بشناسین و دشمنتون رو بشناسین در 100 نبرد هم پیروز هستین. اگر خودتون رو بشناسین و دشمنتون رو نشناسین یکی در میون یه جنگ میبرین، یه جنگ میبازین. ولی اگر نه خودتون رو بشناسین و نه دشمنتون رو بشناسین در هر جنگی شکست میخورین. خود ایران هم ولی خب بعضی از کشورها نگرانن که توانایی‌های قابل توجهی در این سالها به دست آورده، به خصوص در زمینه پهپادی. الان با این هوش مصنوعی، توانایی‌های جدید، ایران کجای معادله قرار داره؟ خب دارن تلاش میکنن که بتونن با استفاده از تا جای ممکن هوش مصنوعی رو در سیستم هاشون، در طرز تفکرشون استفاده بکنن. به هر حال کارهایی هم انجام شده به نظر میرسه، ولی خب طبیعتا سرعت پیشرفت غرب رو نمیتونن داشته باشن. ولی بعد در زمینه هواپیمای بدون سرنشین طبیعتا استفاده از درون هایی که بدون سرنشین هستن و میتونن به تعداد با هم پرواز بکنن و هدایت و انتقال و جابجایی اطلاعات رو بین یکدیگر انجام بدن با استفاده از اون تشخیص تهدید و تشخیص شرایط اطرافشون
با کمک اون در حقیقت امکانات ماشین لرنینگ یا اون یادگیری ماشینی که داخل خودشون دارن، اگر تا این حد بتونن عملیاتی بکنن این تحقیق و توسعه‌ای که در آزمایشگاه و در دانشگاه ایران حتما انجام میگیره، خب خیلی اهمیت داره. گزارش‌هایی هم هست، صحبت‌هایی هم هست، آقای تنگسیری صحبت کرده که این هواپیمای جدید بدون سرنشین قاهر قراره به زودی از روی ناو هواپیمابر شهید باقری پرواز بکنه و دنیا رو در اعجاب فرو ببره. طبیعتاً سعی خواهد شد که به نوعی از هوش مصنوعی در این پروژه استفاده بشه. ممنونم. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. روزنامه جوان در ادامه حملات اصولگرایان جمهوری اسلامی با اشاره به کنسرت فرضی پرستو احمدی مدعی شده در ایران خوانندگی زنان جرم نیست. این در حالیه که علیه این خواننده اعلام جرم شده و خودش و همراهانش ساعتها در بازداشت بودند. اقدام شجاعانه پرستو احمدی موجی از واکنش‌های داخلی و جهانی به خصوص از سوی هنرمندان رو به همراه داشته. در همین رابطه گفتگویی داشتم با گوگوش. خانم گوگوش پرستو رو با قمرالملوک وزیری مقایسه کرده، نخستین زنی که در ایران بدون حجاب روی صحنه رفت. در ابتدای گفتگو ازش پرسیدم وقتی اجرای پرستو رو دید چه حسی داشت؟ میتونم بگم خوشگم زد. داشتم از جلوی تلویزیون رد میشدم برم تو آشپزخونه، یهو این خبر رو شنیدم و خبر هنوز منو میخکوب نکرده بود. وقتی دیدم که یک خانم جوانی داره با ارکسترش میخونه و گفتن که این در ایرانه، اولا متوجه نبودم که تماشاچی و جمعیت نداره. فکر کردم کنسرت داره میذاره، ولی خوشگم زد. از خوشحالی نمیدونستم چه عکس العملی نشون بدم، چون کسی هم خونه نبود به جز دوستم که اونم گویا حواسش نبود. زبونم بند اومده بود، الانم بند اومده، اینجوری که میخوام تعریفش بکنم از خوشحالی از اینکه این تابو رو این پرستوی عزیز شکست و با اون جرأت و جسارتی که به خرج داد به اتفاق هیئت ارکسترش این دوتا آهنگ و نصفه ازش شنیدم. خیلی خوشحال شدم، هم برای پرستو، البته بعداً یکم متاسف شدم برای این که بازداشتش کردن، ولی خوشحال بودم که این اتفاق برای خواننده های زنمون افتاد. یعنی این تابو شکسته شد، این بسته بودن و این در قفس بودن پرستو، یعنی یک پرستویی که در قفس نمیتونست آواز بخونه. اون شب من دیدم که این پرستو از قفس پرید و آواز خوند. شما خودتون برای بیش از 2 دهه 21 سال در ایران در اون فضای خفقان بودید و به عنوان شاید بزرگترین ستاره زن ایران نمیتونستید بخونید. چقدر موقعی که دیدید یک زن در داخل ایران داره میخونه یادآور اون روزهای تلخ خفقان خودتون در ایران بود براتون؟ دقیقاً خیلی اون زمان برای من دوره سختی بود. در این حال فکر نمی کردم دیگه هیچ وقت این امکان برای من باشه که بتونم برم پشت میکروفون یا بیام جلوی دوربین و برای مردمم بخونم. دوره سختی بود و برعکس اون چه که فکر میکردم این اتفاق البته برای من بیرون از ایران افتاد.
و اون آرزویی که داشتم که بتونم تو مملکت خودم برای مردمم بخونم، این اتفاق نیفتاد. این امکان رو نداشتم و این آرزو رو نتونستم به واقعیت تبدیلش بکنم. ولی به هر حال اومدم بیرون و دورا دور این فعالیت رو دوباره شروع کردم. در عین ناامیدی دوباره از اول شروع شد برای من. ولی در حال حاضر این اتفاق یک اتفاق تاریخیه برای زن ایرانی، برای هنرمند ایرانی، برای خواننده های زن که هیچ وقت این امکان رو نداشتن که بتونن هنرشون رو بروز بدن و مردم از هنر اینا لذت ببرن. این اتفاق افتاده و من واقعا خوشحالم. یک اتفاقی که میتونم بگم تاریخ رو پرستو بعد از قمر دوباره زنده کرد. همون اتفاق افتاد. یک قمر تازه، یک قمر نو و جوان و امروزی. چون به قمر اشاره کردید، قمرالملوک وزیری خب مسیر رو هموار کرد برای آمدن بسیاری از هنرمندان زن دیگری که نسل‌های بعدش ستاره‌های مثل شما بودن. کاملا درست. چقدر فکر میکنید که الان پرستو اتفاقا میتونه همین کار رو بکنه برای نسل بعدی و نسل فعلی هنرمندان زن در ایران؟ در حال حاضر انجام داد، این کار رو انجام داد. حالا چه بعداً باز جلوی خوندن زن رو بگیرن، چه بتونن این پرده رو بدرن و بیان بیرون، دیگه این اتفاق افتاده. از کجا میاد این شجاعت به نظرتون؟ چون فکر میکنم حتی تو نسل من در ایران خیلی ترس بیشتری بود از حکومت. چه اتفاقی افتاده که یک هنرمند زن ایرانی چنین جسارتی به خرج میده و میاد و چنین کاری میکنه؟ من فکر میکنم در وهله اول باید از خودش بپرسید، ولی باور دارم که فشار و بسته بودن بیش از حد و طولانی مدت این حس رو در زنانمون که همیشه دهنشون رو بستن، دست و پاشون رو بستن، تو همه زمینه‌های هنری زنا خیلی دست و بالشون بسته بود، به خصوص در مورد خوندنشون، چون جلوی بازیگریشون رو نگرفتن، نتونستن بگیرن، ولی جلوی خوندنشون گرفته شده بود. قوانین احمقانه‌ای که توی مملکتمون جاری بود، در صورتی که توی کشورهای مسلمان منطقه جاهای دیگه زنها آزادن بخونن. فکر میکنید حالا شجاعتی که پرستو به خرج داده خیلی ها رو متاثر کرده، ولی فکر میکنید هنرمند به طور کلی یک مسئولیت اجتماعی و سیاسی هم داره که در فضای خفقان مثل فضای فعلی ایران اقدامات این چنینی بکنه؟ حتما همینجور. حتما اگر مسئولیتی ما برای خودمون قائل باشیم، این مسئولیت نمیدونم، شاید مسئولیتی است که فکر میکنیم اگر میتونیم با صدامون، با ترانه‌هایی که میخونیم، اون حس زیبا رو، اون
فضای دلنشین رو به گوش شنونده و به چشم بیننده برسونیم، این خودش یک مسئولیت خیلی خیلی دلنشین و قشنگیه که از عشق سرچشمه میگیره. من اینجور فکر میکنم. شما برای بیش از 2 دهه در داخل ایران اجرا داشتید، بعد برای 2 دهه در داخل ایران در سکوت بودید و بعد الان برای بیش از 2 دهه در بیرون از ایران دوباره اجرا داشتید. میدونم که الان تور آخرتون هم هست. اتفاقات زیادی داره در منطقه میفته، از جمله در ایران، چه از فضای داخلی ایران چه در فضای بین‌المللی، که این تصور رو برای بسیاری ایجاد کرده که شاید مثل سوریه در ایران هم یک اتفاقی بیفته. چقدر امیدوارید که شاید دوباره بتونید برگردید در ایران و تو یک ایران آزاد اجرا بکنید؟ روز شماری میکنم برای این اتفاق، نه برای خودم، برای مردم مملکتم. در وهله اول مردم ایران احتیاج دارن که آزاد باشن، احتیاج دارن که امکانات رفاهی، امکانات اولیه زندگی براشون فراهم باشه که متاسفانه برای اکثر مردم نیست. و من آرزوی اون روزو دارم که این اتفاق برای همه ما بیفته. اگه با پرستو الان صحبت میکردید چه پیامی میخواستید بهش بدید؟ بهش میگم آفرین، مرحبا، مرحبا که انقدر جسارت داشتی و این جرأت رو به خرج دادی که اون پرده ها رو بدری و بیای بیرون، بیای نشون بدی که زن چقدر توانایی داره. چون پرستو و بچه های موزیسینش که خیلی هم عالی بود، یعنی همه چیه این کنسرت فرضی همه چیش درجه 1 بود. از لوکیشنی که داشتن که یک کاروانسرای قدیمی بود که به زیبایی طراحی شده بود، هم صحنه‌ای که درست کرده بودن، نورپردازی، ساوند و مهمترین مسئله این که پوشش پرستو، گردنبند ایرانی که به گردنش بود، همه چیش درجه 1 بود، همه چیش به قاعده بود و کیف کردم. بهش تبریک میگم. آرزو میکنم که این راه رو برای دیگر هنرمندان زنمونم هموار کنه. ضمناً دلم میخواد از اینجا این پیغام رو بدم به خوانندگان و هنرمندان مردمون در ایران که پشت پرستو و پرستوها باشن، حمایتشون بکنن و راهش رو ادامه بدن. خیلی خیلی ممنونم گوگوش. ممنونش. گفتگوی اختصاصی بود با گوگوش، خواننده سرشناس ایرانی. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. همطور که احتمالاً در شبکه‌های اجتماعی دیدید، برنامه 24 برای 2 هفته‌ای به صورت 2 ساعت مجزا برگزار خواهد شد و تا دقایق دیگه دوباره برمیگردیم. اما فعلا اجازه بدید برنامه رو با تصاویری زنده از پایتخت سوریه دمشق به پایان ببریم. همطور که در ابتدای برنامه هم گفتم، برای اولین بار از زمان سرنگونی بشار اسد بیانیه‌ای صادر کرده و گفته که تحت فشار و به درخواست روسا از سوریه خارج شده. برنامه رو با همین تصاویر به پایان میبریم.